اوه چه سرعتی، دمت پرید، دیدی؟ خیلی مسخره است. ببین برای اینکه پیر کنن پنبه میذارن اینجا. آره. دیدی همه مردشون هم شیکم گندن، بعد موهای لخت دارن و سیاه سوختن. نه اینه تو، اینه شما. جدی میگم شما این خالا بذارین، بعد از همین پنبه هم که خودت میگی بذارین، یه مقدار این بغلا با این شیکمتون عین هندیایی. من خیلی به این فکر کرده بودم. اما چون بیا این غیر خوبه. یا فرهاد فیلم رو عوض کن دیگه، چی آخه گریه زاری همش؟ نه بابا خنده دار، داریم حال میکنیم، باحاله. دایی جا درم کن. الو، این بود سرگذشت زندگی من. خدا گرفتارتون نکنه، خدا خیرتون بده. ما شما رو خیلی دوست داریم. بازم دوستتون داریم. بر بزن زخم بزن. خدا خیرتون بده. بیا این مال تو، اسمندش هم بهت بدم. بیا شدن. چی بود؟ بخششو دیدی؟ الان دلش کباب میخواد. این پولا رو شما به این دادی داداش؟ یارو گفت خدا گرفتارتون نکنه، بعد آقا فریدون یه حد بخششش گل کرد، دخل و خرجه یه ما رو همه رو داد به این پسره دیوونه. کجا بودی؟ چه دیگه کردی؟ کلا رو گرفتی؟ آره اونه قضیه؟ چی بود قضیه این؟ بله من تو بود. کاشی زودتر اومده بودی، این کلا رو هم میدادم به اون. الان دوباره بگردم میگم هنوز هم دیدور نشده ها، میخواید هر برم سکت شا. فرامرز رفت؟ آها رفته. آها آها، حالا با این اسب حسابی قلدار، این پیاده زیبای شما رو از بین برده در جمع رفتگان اضافه میکنم. نوبت بازی جناب فرمانده هم با اجازتون. آی درست حرکت اشتباه نه سر جا در را را لی نا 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 نا. بله بفرمایید. یه حرکت دیگه میکنم. بفرمایید. ولی درست درست دیگه. با رخ میام اینجا. بفرمایید.
اشتباه شما همینجاست که بنده با این وزیر هم این رخ زیبای شما رو باز داره به جمع رفتگان اضافه میکنم. میشه با این ببندی انگشت منو؟ نوبت شماست. بله داداش، حواستون کجاست؟ انگشت من برید اگه میشه. نه الان چشم حواس از این بازی بذاری کنار. آقا اینا رو برمیداره. شو چیکار کردی؟ چه میتونم بابا، حواسم که نیستش. فقط دیدم خون رو دیدم، فهمیدم که انگشتم بریدم. چی؟ انگشتم بریدم. تو اگه میشون رو ببندی بریم. ببین چی؟ ببین چیه؟ چیزی نیست، دستش خونی شده. یه مقدار دستش خون؟ یه ذره دستش خون اومده. چاقو؟ آره با چاقو زدی. با چاقو انگشتم، نه که انگشتمه. ببینم. فقط اونو ببندین اگه میشه. وای خواب! اینم باید دختر میشد، گرفتاری شدی؟ باش علی رضا پسرم. داداش بابا دل کوچیکه. دل کوچیکه چه چند وقته اینجوری شده؟ اصلا قبل اینجوری نبود. نه خیرین از بچگی همینطوری بوده. کجا بچگی شما مگه ندیدی؟ من بزرگش کردم، تو داری به من میگی؟ علی رضا، علی رضا پسرم گذاشت. داداش چیزی نیست. داداش نه ترس، ما اینجاییم. علی رضا و فرهاد رفتن بیرون، برمیگردن. داداش علی رضا، علی رضا، علی رضا. بابا این هرچون داری میگه دیوانه شده، چرا اینجوریه؟ خدا چیزی نیست، فقط نو که انگوی خوب شد، اصلا خوب شد، خوب شده. سر دو خواهر و بابا و برادر آرم. آقای علی رضا هم کجاست؟ علی رضا جان گفت که علی رضا با فرهاد رفته بیرون، میاد یه دقیقه صبر. علی رضا کو باز حرف خودشو میزنه. اون وقت شما بگید از بچگی حساس بوده، اینم فلان بوده. ما گفتیم دو دقیقه نشدن اوز. برو یه آبغن برده برای داداش. ببینه من خوبم، الان میرم برای تو آبغن میرم که ببینی من خوبم. برو برای بابام بیار. بابا ما کی گفتیم اینا؟ حالا هر کی گفت؟ خود شما گفتیم. داداش بس کنین دیگه، چقدر راه میرین؟ بشین علیرضا پیداش میشه، جایی نرفته که. نمیشه بلند شی یه چند جا بریم دنبال این بگردیم. من دارم دق میکنم تو این خونه. بلند شی بریم، نصف شب شد اینا پیداشون نشد. آخه شما هم یه چیزی بگین دیگه. داداش آخه شما زیادی نگرانی. من میدونم فرهاد برداشته اینو برده یه جایی. کجا؟ کجا بردتش؟ نمیدونم به من چه هستن؟ چرا داد میزنی شما؟ ناراحتی، شاید فرهاد بردتش باشگاه. من همینو میخوام بگم دیگه، همینو میخوام بگم. نمیذاره برداشت اینو برده باشگاه، کار هر روزشه، جای دیگه ای ندارم برن که. اصلا از وقتی اینو برمیداره میبره باشگاه، اخلاق علیرضا عوض شده، لباس پوشیدنش عوض شده، نمیدونم جیر میماله به کلش، نمیدونم حرف زدنش عوض شده، راه رفتنش عوض شده، نمیدونم اینجوری اینجوری. بسه! خب بسه! الان ما آتی سوزوندن نیست که پف میکنه، ماهاش میگیره چیزی. بسه! تو هم اینقدر جوش نزن، برو بگی بخواب هر جا باشه، الان پیدا شد باشه. نمیتونم آقا جم، نمیتونم برم بگیرم بخوابم، یعنی خوابم نمیبرم. این دل صاحب مرده هزار را داره میره، دست خودم که نیست. من از دار دنیا همین یه دونه پسر رو دارم، چرا متوجه نیستی؟ بعد از فوت مادرش هم براش مادر بودم، هم پدر. حالا دیگه نمیتونم بعد از دست رفتن مادرش غم ای. بس کنین دیگه داداش، تو خدا گریه نکنین، علی رضا بر میگرده. اولاد همینه دیگه، قربون شما برم که اینطور پشت همو دارین و غمخوار هم هست. آخه نمیتونم، نمیتونم.
سلام. چیه؟ من گفتم نریم بهش، گفتش که بریم با هم دیگه، تو الان داری رو فرمیم بریم باشگاه. بعد گفتم بمونیم اینجا یه موقع ببینیم بابا اینا کار داشته باشن. عمو گفت نه بیا بریم الان دیگه، حیف اگه اگه باشگاه رو بل کنی الان حیفه. علیرضا من گفتم نه. علیرضا پسرم. بله. من برم یه دور چای بریزم بیارم. بهتره برو برو. میگم که داداش این فیلم رو بهتر عوضش کنی، برای داداش اصلا خوب نیست. نه بابا این روز یه دونه این فیلم رو نبینه خوابش نمیبره. نه آخه داداش، داداش فریدون دلش کوچیکه، از کشت و کشتار بعدش میاد. قربون اون دل کوچیکت. به اصلا ببینی من میگم که این تلویزیون بیم خاموش کنی، مثل قدیم ندیما که دور هم نشستی نصرت خان یکی بخونه ما هم بخندیم دست بزنیم. تازه این فیلم هزار بار منو شما دیدیم اگه ندیدی با تازه زبون اصلی شما رو نصرت خان دیدیم. چیه؟ چی شد؟ چی شد؟ موش موش آقا موش آشپز خونه بود میگایی؟ موش ترس داره آخه ها؟ تو که خودت میدونی این موشه مدت ها اینجا داره زندگی میکنه. غیر از اینه تازه هر موقع من موش میبینم یاد تاماجری میفتم. اگه نه نوزد خواهد چقدر بازی میکردی تو باقا؟ آره ما یه موقعی من گربه میشدم میگایی موش، من گربه میشدم میگایی موش، اینم سگ. خب میگوی باید میگوشتیش دیگه، آخه موش کی نباید تو خونه باشه نصرت خان؟ این موش به کسی کاری نداره، این توی خونه بزرگ شده. نصرت خان ناراحت میشه این موشو بکشه، تازه زاده بلدن که نمیکنه. میکنه بله بهش عادت کردیم بذار باشه. خب حالا این حرفا رو بریزین دور، بیا بشین. میام بشینیم تلویزیون میخوایم خاموش کنیم، فیلم رو فراموش کنیم، فرامرز میخوایم برامون بخونیم. نه آقا جون اینو خاموش کن. این که من دارم میگم اینو خاموش کن، اینو خاموش کن. غلط هم میره واسه هم یه سری چایی میاره، بعد هم تو واسه هم میخونی و خوشیم. بس فیلم رو بلش بخونم دیگه. بره دیگه جدی بخونم. پس بخونم اینو دارش خاموش کن. از نوک مژگان میزنی تیرم چند، تیرم چند، تیرم چند، غم عشقت مرا از پا افکند، پا افکند، پا افکند. از نوک مژگان میزنی تیرم چند، تیرم چند، تیرم چند، تیرم چند، تیرم چند، غم عشقت مرا از پا افکن، پا افکن، پا افکن. چرا میزنی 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 یارم، چرا میکشی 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 یارم، که از ناوک مژگان همه خلق جهان را، همه پیر و جوان را، جانم همه پیر و جوان را. از نوک مژگان میزنی تیرم چند، تیرم چند، تیرم چند، غم عشقت مرا از پا افکن، پا افکن، پا افکن. از نوک مژگان میزنی تیرم چند، تیرم چند، تیرم چند، غم عشقت مرا از پا میگم اینجاش قشنگی بذاریم بخونم. یه فریدون کو چرا میزنی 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 یا مزخرف نگو، میگم فریدون کو. چرا میکشی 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 جانم، میکشم تا میگم کو فریدون. به من چه؟ خب منم پسرتونم، هی میگم فریدون فریدون، دارم آواز میخونم آخه. ای وای بالاخره کشتم. ای وای کیو کشتی؟ ما دیگه تو این خونه موش نداریم. آبا بی خیال. اخدا خب باشه بگم.
تو میری؟ خودت بمیری. مگه الکیه؟ مایه رو وحشی بردی بخوری و بعدم به هیکلمون قس قس بخندی. آره اینطور یا نی؟ تو جرأت داری پاتو بزنی جا؟ قلب پاتو خورد میکنم بشکنم، دنداتو دونه دونه در میارم میجوام. بره گشکو گردن تو از جا در میارم. باور اینطوری حرف زن میکشم. نکن شکتو. شهر تو دو چایی بده بخوری. دو چایی بودان کل جون. چه هوایی امروز. سلام فری جون. چه هوایی. آدم کیف میکنه توی نما. باور کن حالا چطوره عزیزم؟ گم کنی مگوری؟ چرا تو گرمان تو همه چی شده؟ شما خوبی؟ من مخلصم آقا فرمان. خوبی شما؟ قربون دارم. تو خوبی؟ چطوری فری جون؟ سرجاش چه شده؟ ببینم جان، مگه شهر هر چه حرکت در میرسه هر کار دلش میخواه بکنه؟ کلی پول تلفنمون میشه. یه اجازه ای کشکی چیزی کلی مایه دادیم اینجا با اینجا رو برا کردیم که هر کسی سرش رو اندازه بیاد پای هر کار دلش میخواه بکنه. برو بیرون. بیرون هر کسی نیست. بیرون گفتم. بیرون. چی شده؟ به من چی که حالش بده؟ من که چیزی نگفتم بهش که میخواستم یه زنگی کوچیک بزنم. چش قشنگ. چش قشنگ. چش قشنگ. خواسته بیرم. چش قشنگ. داداش داداش نه داداش نه چجور بگم ببین خل که نه خیلی نفهمید. یعنی چی؟ این کلمه رو دیگه تکرار نکن. شوخی نمی کنم که برادرمه. ببین یه جورایی جدی باشه دقیقه. یه جورایی آنورمال. نه نورمال یه ذره این ورتر. آها حالت چشش نه اونجوری عوض نشده. سابقه که سابقه روانیشو نه نداشته. نمیدونم این فیلم دید چی بوده آقا اصلا. یعنی چه مسخره بازی در آوردین به خدا. روانی چیه؟ شماره 80. فریدون یه بچه با احساسه. یه اتفاقی افتاده، یه بلایی سرش اومده، شوکه شده. یه حرکاتم مال اونه. یه مدت باش مدارا کنیم، به حرفش گوش بدیم، نوازش کنیم، از بین میره. روانی این دفعه یکم موهات بلند شده. دیر اومدی خدا دیر اومدی. بله بعضی تا کوتاه می‌کردم. البته این آقا فرهاد پر بیرا نمیگه ها. اما ماشاءالله درس خونده، دنیا دیده، حتما یه چیزی سرش میشه که بگه آقا فریدون روانه شده دیگه. روانی خودتی. سلامت روانیش به خطر افتاده. اینم تو جوامع شهری چیز الزامیه. همه مبتلا میشن. خاطر این زندگی ماشینی گرفتاری از این حرفا. اونم مثل همه است. باید توجه کرد بهش با دقت. بابا صد دفعه میگه این پشت سر آمیزه. این نوک قیچی رو نزن تو کله من. سوراخ سوراخ شد. البته منظور بنده همون چیزی است که جناب عالی فرمودید. یعنی از نظر جوامع شهری روانه شده، وگرنه چه که آقا فریدون دوست نداشته باشه. حالا هم که فرهاد خان به اتفاق دوست روانپزشکشون دارن ایشونو معالجه میکنن، ان شاءالله خوب خوب میشه. ببینی این براش زیاد کوتاه نکردم عزیزم. چی گفتم؟ این براش زیاد کوتاه نکردم عزیزم. چی بود گفتی؟ کلمات مزخرف چیه؟ این کلاه از سرت ورد. این قرتی بازی ها چیه؟ یه بارگی ژل بزن سر موهاتم بده بالا دیگه. مسخره کردی؟ برای چی گوش من رو داری میکنی؟ بابا توخه ول کن گوش مثل که این گوشمه. اینه کومیا چی کار میکنی؟ گوشم کنده. باز گرفته گوشو. این میشنوید الان این صدا چند تا
کرد قرب کرد. خب خیلی خوب، بیرون داره بارمون میاد ریست میشه. بیا بیا از من بداشیم اینجا بشین یه ماساجت بدن. این آقا سیروس هم دیوونه است. تو میبینی داشت ما اعصابش خورده وقت شوخی. آخه آقا فرامرز گوشم رو خورده بود اگه نرسیده بودی. یواش دارم این داداش ما معلوم نیست احساساتیه یا دراکولا هست. نگاه چیکار کرد؟ بله دیگه، یعنی یه مقدار مثل که زیادی دراکولا. سیروس جان بریم سیروس. گوشه همه رو رفت دراکولا. خب بعدی چی بود؟ خب آها چی بلند بگو. عالیه، دست درد نکنه. آره خیلی عالی بود، من بهت زنگ میزنم قربان خودم. آقا جون حل چی شد؟ هیچی دیگه، این یکی از رفیقای منه. خب. این قبل که من برم خارج آلمان برم، خب بعد با من دوست بود، الان خیلی حال کرد من اومدم. خب این یه پزشک خیلی معروف و معتبر شده. یه سری تست روانشناسی به من داد، گفت اینا رو فریدون انجام بده، گفت خیلی مثبته. که چیکار میکنه؟ خب ببین، این تستا رو که انجام میدیم میتونیم بفهمیم که تا چه اندازه فریدون خوشحال میشه، تا چه اندازه احساساتی میشه، تا چه اندازه خشن میشه، اینا دیگه. نفهمیدم، تو میخوای فریدون رو بشونی سوال جواب کنی ببینی خوبیش کجاست بدیش کجاست که خشن میشه که مگه میذاره فریدون؟ آره آقا جون میشه، فقط یه شرط داره، این که این میکائیل یه کمکی به من بکنه. میکائیل؟ برای چی؟ خب برای اینکه داداش شک نکنه یه وقت. ببین خوب شد. چقدر کوتاه کردی؟ به خصوص اینجاهاشو. من همه دلخوشیم این پافی بود که اینجاها میکرد. خب چرا اینقدر کوتاه میکنی؟ من کوتاه کردم؟ 10 سانت بالای موهاش داشتم کوتاه میکردم، اصلا کوتاه نمیکنم، همیشه 20 سانت بالای موهاش میزنم، اخلاقش قهر میکنه میره. یعنی اصلا موهاشو نزدی؟ نه. میکائیل تو هم یه تست باید بدی بعدش. من همه شما رو تست میکنم. آره پس باید اگر اومد تو بخیر من مریضه. خیال راحت میشه. معلومه من اصلا اوسی همه شما هستم، بس بار دست من همه چیز. من مطمئن باشم از این سوال میکنم. دست درد نکنه. خیال تخت باید قشن جمعون بود. باشه باشه من خانم بدی. سلام سلام نه با خرید کردی؟ خرید ماهی. به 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 خب آقا فرهان بپرس ببین چی کارم. یه مدتی خیلی خیلی بد جور قاطی کردم. ای بابا. آره دیگه بپرس، شاید این سوالی روانشناسی بپرس، شاید حالم بهتر بشه. خب این چه مشکلی نیستش. این تستی که من جدیدن گرفتم این حالتهای روانی تو رو بهبود میبخشه. فقط هم 5 تا سواله 5 تا سواله که تو فقط میگی بله یا خیر. 5 تا. آره توضیح هم اصلا نمیخواد بدی، فهمیدی؟ خیلی خوب. 5 تا سواله. آره خب من الان از تو سوال میکنم. خب ببینم. بله. این 5 تا سوال دیگه چیه؟ مسخره بازی جدید در آوردی؟ نه نه آقا فریدون، فریدون خواه از شما که پنهون نیست. چی بهتر از شما، چی عاقل‌تر و داناتر از شما توی این خانواده. من یه مدتی که خیلی بجور قاطی کردم. البته دکتر فرهاد میگه از نظر چی جامعه جوامه شهری. خب دیگه قاطی کردم، گفتم یه تستای از من بگیره شاید حالم خوب بشه. بله داداش ببینید این تستی که من گرفتم خیلی خوبه، 5 تا سواله بعد نشون میده این تستا که مثلا یعنی میزان خوشونت و احساسات شما رو با این سوالات میشه فهمید. 5 تا سوال خیلی خوب.
این 5 تا سوال رو از آقا میکاری بپرس وقتی تموم شد، یه تستی هم از ما بزن اگه وقت داشتی. باشه من هستی. باشه چشم. بپرس. باشه خب. خب بپرس. سوال اول. بابا یواشتر من دارم با تلفن حرف میزنم. برو واسه کارمون برسیم تو بابا بعدا زنگ میزنم. یه یواشتر اینا یواشتر بزن. خب کارت یواشتر انجام بده. برو چرا کارم بکنم؟ برو چرا اینجوری شده؟ برو بیرون. خب میگم که حالا من سوال کن. چشم. صبر کن. اینا آخر رفتن، بعد قرار شد که فردا با روحیه بهتری این سوالا رو مطرح کنیم. نه خیر، همین الان. خب اجازه بدید فردا صبح چون خیلی روحیه‌مو بهتر. باشه ببینم. وایسا. سوال اول. باشه همین الان. سوال اول ازتون بله. از بین ببخشید شما کدام یک از این دو گزینه را انتخاب میکنید؟ یک رفتن به پارک، دو فیلم وحشتناک. رفتن به پارک؟ نه پارک؟ نه پارک؟ نه فیلم وحشتناک؟ وحشتناک؟ اره فیلم واقعا؟ نه آها خب باشه پس میریم سراغ سال بعدی. نوشته که شما آیا گرایش به آدم کشی به خصوص دوستان و آشنایان و اعضای خانواده به خصوص خواهر و برادران را دارید؟ مثلا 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 نه خب باشه بقیش بر فردا دیگه من برم. جناب دکتر سعید مشعوف از دوستای قدیمی من امروز ایشونو اتفاقی تو خیابون دیدمش. گفتم که سعید جان اگه افتخار بدی بریم خونه با برادرام آشنات کنم و خلاصه این که افتخار داد به ما. خیلی خوش اومدید. دقیقاً بعد از 8 سال اومده میشه. 8 سال خیلی خوش اومدید. جناب دکتر مشعوف آره دکتر مشعوف بله با اون دکتر مشعوف که دیروز تماس تلفنی داشتی فرق میکنه. آره بله بله من دیگه شده بعد برگردم مطب. بگو اگه مریض کیه من ببینم. مریض کیه؟ من بابا چیه؟ چی میگه؟ اینجا که مطب نیست. اینجا اومدی با برادرای من گپ بزنی و رفیق شی و هل کن مطب و مریضی. میگم اتفاقا فرهاد خوبه که تا اینجا اومدن یه نگاهی به همه بندازن. راستی ببینم ایشون تو چه رشته ای دکترن؟ ایشون ببخشید سعید خان شما خودتون بفرمایید که تو چه رشته تحصیل کردین دکتر؟ تخصص من در زمینه روان درمانی. ببین روانی دهن یعنی از شاخه پزشکی که از روانی دهن روانی مری روانی گوارشی روانی قدرت عروق هسته‌ای و روانی استمراری و هر چیزی که کلن روون و روونه دهن. خیلی جالبه دکتر جان. من یه ناراحتی دارم روانی معده یعنی گیر کرده یعنی هرچی میخورم مثل که سر دل آدم بمونه با آب و نشاسته و خاکشی یخمول این چیزام روان نمیشه. این روانی معده نمیدونم بابا. میگم که آقا سعید الان اومده همون فرهاد رو ببینن. این صحبت مال مطبه. آها ایشون دکتر مطب هست. بله خونه نیستن. نه تو خونه نیستن. بله خیلی جالبه اتفاقا. خیلی خوش آمدی. یه دونه میده
چرا سر منو میخارونی؟ تو چرا این جهتی نمیدی ما تو؟ همین کشلی اینجا رو میفروشونه. یعنی من خیلی اینجوری اصلا بیشتر بهت میاد دیگه. حالا من نمیدونم. ای با شما آقای دکتر. خب آره چه این دست تموم شد. اون دستت هم بده من برات بخارونم. خود دکتر اینا رو بعد بدین که این خارشی گرفت. شما خراب میکنی. منم فهمم. من شما دارین خراب میکنی. از این پرتقالا بخور. آقای دکتر. چشه. خب خیلی خوش آمدید. خیلی خوش آمدید. بله. به هر صورت دیگه ببخشید ما چیز بود که چایتون نخورد. سرد شد. بله. خیلی فرها جان، این موردی که من دیدم یکی از موارد نادر بیماری هیستریک است. یعنی یه جور بلا تکلیفی و سردرگمی افراد بین مرز احساسات و خشونتشونه. یه روز این ولین، یه روز اون ولی، یه روز مثل یک دختر بچه‌ن، ولی روز دیگه خون جلو چشاشون رو میگیره. شما مثل که خانوادگی همه مشکل داری، نه؟ البته من نه، برگر نمیدونم، ولی من به هر صورت خب امتیازی که نسبت به بقیه دارم اینه که آلمان بودم. بخون بودم اونجا. خدا رو شکر. ببین این اصلا اینجوری نبوده. این یه دفعه اینجوری شد. خب نمیدونم چرا. نگران نباش. شما فقط مواظب احساسات فریدون باشین که یک طرف نمونه. اگر عصبانی شد اونو به سمت برعکسش میل بدین و اگر خوشحال بود عصبانیش بکنین. آها فهمیدم. یعنی مثلا اگر خیلی خوشحال و مهربون بود عربده سرش بکشم. عربده سرش بکشین، اذیتش بکنین. فهمیدم چجوریه. انقدر این کارو ادامه بدین تا مرز بین این دو مورد رو بشناسه و بتونه زندگی خودش رو ادامه بده. خب خیلی راهنمای خوبیه. پس اگر مهربون بوده که اون مردش عربده میکشم، اگر بودم سرش خب فهمیدم. شد بله باشه باشه حله باشه. قربون تو. خدا حافظ. دادش من قرار اینو برای دوشنبه بذارم دیگه. قراره. آره. خب سلام آقا فری چش قشنگه. سلام. چه آقا فرامرز مخلصم. چه باز این اومد؟ نه داداش خودتو کنترل کن. روز اینجا بشه میخوام یکم باهات صحبت کنم. الان خوبی؟ آره. ببین داداش یه چیزی بهت بگم. چی؟ ناراحت نشه ولی میخواستم بگم من خیلی دوستت دارم. بله. دوستت دارم، قربونت برم. عشق خیلی چیز خوب وسیعیه. محبت و مهربونی و این چیزا خیلی خوبه. منظورم رو میفهمی؟ چی؟ همین دوست داشتن و محبت و گل و مهربونی و اینا. الهی من قربونت برم داداش، خیلی دوستت دارم. دوستت دارم. من نگاه دوستت دارم. چیه؟ تو چرا اینجا بستدی؟ برو. چیه؟ برو بینم. من دوستت دارم. برو به کارت برس. بودو برو زوجی. برو بینم آرز. برو دوستت دارم. آره این کتاب را اگر تونستی بخون 200 صفحه. کشه این در رفت که علی زاین رو ببن. چه دوره نگاه میکنم. درست شد؟ آره. خب دست در نکنم. نگاه نکن. بیا بعد خلاصه این صفحه 200 صفحه رو نگاه کنی. روش کنم اینو تو باید سرکاری بود.
مهربونی، محبت، صفا، صمیمیت، همزیستی. فرید اونجا هم چیه؟ هیچی، هیچی، کارتو بکن، هیچی، هیچی، هیچی. آقا جی چیز آقا جی؟ اصلا نمیشه باش حرف زد، قاطی کرده. خب در صورت شما پدرشی دیگه. چیکار کنم مگه نشدی؟ هر جور باش حرف بزنم خب اصلا هیچی به هیچی. خب آقا جون به هر صورت دکتر که دیدی چی گفت اون روز، گفتش که تو این مواقع که عصبی و قاطیه با ملایمت مهربونی از این بیشتر، با ملایمت از این بیشتر، با محبت دیگه چیکار کنم؟ آقا جون ببینین هر کاری میکنین بعد شما انجام بدین. این کاری دیگه چیکار بیفتن رو باهاش؟ نه آقا دیوانه است، درد نمیخوره. نه دیوانه نیست، سلامت روانش از دست داده. برو بابا من یه حرفی زدم حالا، دیوانه است دیگه. کشتمش. دست درد نکنه، خسته نباش. خب بریم دیگه بچه‌ها. بریم تقدیم با حالا زیاد ناراحت نباش، چیزی نبود دیگه. آقا تو نبودی فراما، من مورچه ها رو له و لوردش کردم. حواست نبوده، مورچه بوده، مورد نداره. چرا به هر حال یه جان داره دیگه. قربونت برم، بی خیال شو. جون داداش. بابا. جان بابا. جان. چیزه بگو. می‌خواستم. بگو پسرم، حرف تو بزن. خوبی علیرضا. یه دقیقه عمو نیاد. عمو یه لحظه برون بر. برو ببینم چی میگه. دلمی سر کار دیگه. آره بابا جان بگو چی می‌خوای عزیزم. چیزه چی؟ اون قضیه که صحبت کردم اون روز بهت گفتم بعد برم. یه وقت داری مایه میخواد دیگه اونجا. اینو زودتر بگو عزیزم. مگه رو دروسی داری بابا؟ نه چون اون سری گرفتم ازت خرج کردم دیگه، پول اون خرج شد. گفتم همین یه 7-8 تومن بس. برو پسرم، برو خرج کن، برو حال کن. تو خرج داری، من میدونم خودم. بابا این همه برای من؟ آره همش مال تو. زیاده بابا. ببین اصلا برو بریز تو جوب، برو آتیشش بزن، برو هر کاری که دوست داری بکن پسرم. قربون سرت برم الهی. قربون آقا فریچش قشنگه. آجا دست در نکنه بابا. تو برم الهی. خدا حافظ. قربونه پسرم. بیا اما برو سر کار دیرت نشه. بیا بودو. خب برو تو. بابا بیا داداش. داداش بیا. داداش چی شد؟ علیرضا. علیرضا. بابا جون میگم دیگه نمیخواد دیگه، بسته. اون پولا رو بده من. بابا میمونی دستم خرج میشه. گفتم اون پولا رو بده من. پول زیاد بچه رو خراب میکنه. گفتم اون پولا رو بده من همشو. برای چی آخه؟ من تو خجالت نمیکشی؟ برای چی؟ همقد بابات شدی؟ اون وقت مثل گده ها جلو بابات وای میسی، گردن کج میکنی، پول میخوای؟ با غیرت؟ خب چرا داد میزن؟ چرا شوخی میکنی؟ فکر کنم من نمیفهمم آقا. فریچش قشنگه. فریچش قشنگه هست. شما فریچش قشنگه. برو بلدتا داد میگن. خب من میدونم دیگه، عمو فرامرز یه چیز به شما گفته. برو ببینم. Thank you.
خودم دیدم فریدون. بابا اون که رفت. بابا دیوانه است، این همه پول داده به تو، خطر داره اون بده. همه پول داد به من، گفتم آقا فری چش قشنگه پولا رو ناراحت شو ازم گرفت. بده من پولا. بابا آخه کدوم پول آخه؟ من دیدم به داد، اون دیوانه است بابا. باشه آخه همه دارن به من گیر میدن، آبه همه دارن گیر میدن آخ. میگم بده من پولو. بابا پولو برد آقا جون، داری شوخی میکنی با من؟ دروغ میگی، من دیدم خودم آخه. چش قشنگه. به به آقا سیروز خوش دیمه. حالا چطوره؟ خوبی؟ چطوری؟ چاکرم. خیلی خوش آمدی. مخلصم. قربان شما. چاکری. خوبی الحمدلله. الحمدلله. حالت بهتره؟ ای بد نیستیم. خوش آمدی. خوب جذبه ای داری. من پاک ترسیده بودم جون تو. تا تو باشی دیگه یک تونتون نه اینجا مفتی تلفن بزنی. شوخی کردم. جمال خودته، قدمت رو چشم، هر چقدر خواستی بیا تلفن بزن برو. ما که تو مهربونیه تو شکی نداریم که. اون روزم حتما از جای دیگه ناراحت بودی، سر من خالی کردی، مهم نیست. خیلی نوکره سر. خیلی آقایی. اختیار داریم. با اجازتون من یه زنگ کوچولو بزنم، یه معامله دارم امروز انجام بدم، این معامله رو خیلی مایه خوبی توش دارم. الو. چی شد دوباره؟ من با عزت برم الان برمیگردم. خوب که باش برگم. بله خب بله. نه بابا باز اون کلمت تکرار کردی ها. آره یه ذره اون چیزی که تو میگی هست، ولی من حق دارم میگم، من برادرشم، تو شوخی نکن. بگو قاطی میکنم اون یه ما. آره قاطی میکنه. ببین من بذار برای توضیح بدم، اولین چیزی که مثلا صبح خواب برم شه گوش کن، یکی این علی رضا بردو میگفتی این وضع سیروس در چه حاله؟ سیروس خیلی اوضاعش ناجوره، الان بیمارستانه. میگم بابا بدجور زده تش. ببین علی رضا خان، من فکر نمی کنم فریدون آقا همچین کاری کرده باشه. کسی که برای مورچه بشینه اینقدر گریه کنه، همچین کاری ازش بر نمیاد. کی بود؟ کی بود؟ بابا بود دیگه. وای ببین میکایل راست میگفته، از لحاظ جوامع شهری فریدون آقا روانی شدن. ببین چجوری من بهت بگم. خب گوش کن، یه موقع هایی که قاطی میکنه مثل سابقش نیست. خب این مثلا داره خیلی مهربون راه میره، قدم میزنه، بعد قاطی میکنه مثل سگ پاچه آدمو میگیره. یه موقع هایی هم میبینی خیلی عصبی و تو خودشه، میری جلو یه دفعه بغل میکنه آدمو، مهربون میبوسه. میدونی اون چیز قاطی کرده اون شخصیته، معلوم نیست که مهربون داره. خب باش من اینا رو میریزم. اولی چی بود؟ خب این که صبح فرهاد گوشی ببخشید. آه با تو این کامی دوست منو ندیدی؟ کامی دوست شما؟ این کامی دوست فریدون ندیدی؟ کامی ندیدیم. چرا؟ کامران میدونم داداش. کامران اونجاست. کجاست؟ اونجاست. این کامران جون سلام. چطوری؟ چه عجب. چطور پج مرده شدی؟ بهت نگفتم چه که بی محل نکش؟ ماشین های خارج از رده نخد؟ اینی که من بهت گفته بودم خودت متوجه نشدی. خب آدم ها جورش هم بکشه دیگه. بزبینم چند تا کک کشیدی، راستشو بگو بابا. یه دفعه بیا بریم نهاری شامی. این خوب نمیشه که. ببین این حالا خوب میشه؟ اه؟ آه این چیزایی که بهت گفتم علمه خوب شدنه، نمیدونم قاطی میکنه، خشن میشه، بعد مهربون میشه. اه؟ اینا اصلا نشونه های خوب شدنه. نه! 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 آه این کشمه! آه این کشمه! میکشه بیچاره رو. اینطوری خوب میشه؟ چی داری میگی؟ خوب میشه وقتی که علائمشه، یعنی خوب میشه دیگه. خوب میشه با این وضعیت؟ ببینم با این وضعیت خوب میشه؟ این خیلی خطریه ها؟ میگه خوب میشه. خوب خوب میشه. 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 خوب می
این چیه؟ موزی چیه؟ هیچ کس اینجا نیست. آه، میشکنی؟ باشی بیرم، کجا رفته؟ بیچاره لا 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 ای گنجیش بالا کفتر پایین من تو ماشین لا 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 به خواب کو چلو لا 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 ای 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 صدام برمیگرده تو چون نیست گلوم گرفت خیلی خوب تابلو شد خیلی خوب دایره چرا نه خوب بود این لالایی بود که اگه خواب زمین خواب کلش بود آره ولی صداش گرفت این قشنگ میخونه خوب بود چی شدم الحمدلله خدا رو شکر همه چی به خیر و خوشی گذشت خدا رو خب حالا بلنشیم بریم اون اتاق پای تلویزیون اون سریاله رو ببینیم بلنشیم بریم نه تلویزیون نه تو رو خدا به قول دکتر مشعوف هفته اول بعد از بیماری هفته خطرناکیه اخبارو که دیگه میتونم ببینم که ببینی من سالمم خوب شدم ببینی آه هیچیم نیست گوش کن فریدون جان امشب تلویزیون رو بل کن بله باز خواهش میکنیم یه دونه با این که صداش کرده یا آهنگ علیرضا بخونه نه آقا جون علیرضا نه صداش تابلو شده سن چیزم هست نه اصلا نه صداش دورنگست اگه اجازه بدی فرامرز کجاست اینکه بهتر از فراز یه دونه بلد 100,000 بار آقا جون فراز خسته نمیشه که آره همینجوری میخواد آره پر روی بهتره وا نمیده آره بالاخره کشتمش دیگه تو این خونه گربه نداریم چرا اینجوری میکنی؟ گوچره گوجه ها خورد کردم بیا سالاد رو درست کن گوجه میگه